در شرایط اضطراری و ملتهبی که ایران عزیزمان را در خود گرفته، فریاد شما صدای صلح خواهی و آزادی طلبی مردمی است که هیچگاه نه رژیم ولایت فقیه را خواستند، نه بمب و موشک آن را. درود بر شما که هیچ صحنه‌ای را در دفاع از مردم و مقاومت از دست نمی دهید و امروز آمده اید که به اتحادیه اروپا بگویید که اراده و حق مردم ایران برای سرنگونی فاشیسم دینی را به رسمیت بشناسد. امروز هم پسر خامنه‌ای تقلا می کند که دیکتاتوری پوسیده را حفظ کند، هم پسر شاه در پیانه است تا دیکتاتوری مرده را برگرداند. اما مردم ایران میگویند صلح و آزادی. مردم ایران میگویند جمهوری دموکراتیک و حاکمیت جمهور مردم و پایان هر نوعی از دیکتاتوری، چه شاه و چه شیخ. شورای ملی مقاومت با همین هدف دولت موقت رو برای انتقال حاکمیت به مردم ایران بر اساس برنامه 10 ماده‌ای اعلام کرد. به مدت 4 دهه سیاست مماشات تیغ فاشیسم دینی رو بر گلوی مردم ایران تیز کرد. حاصل اون سیاست امروز در برابر چشم همه جهان است. جری کردن رژیم در بمبسازی اتمی، اعدام و شکنجه جوانان ایران و جنگ افروزی در منطقه. 2 دهه پیش هشدار دادیم که راه حل مسئله ایران نه مماشات است نه جنگ خارجی. تنها راه تغییر رژیم به دست مردم و مقاومت سازمان یافته آنهاست و گفتیم که مماشات سرانجام به جنگ منجر خواهد شد. در آستانه اجلاس سران اتحادیه اروپا آنها را به تصحیح سیاست شکست خورده 40 سال گذشته فرا می‌خوانیم و از آنها می‌خواهیم رژیم آخوندی را برای آزادی زندانیان سیاسی و زندانیان قیام تحت فشار بگذارند. عوامل سپاه پاسداران و جاسوسان رژیم را از خاک اروپا اخراج کنند. سفارتخانه‌های دیکتاتوری آخوندی در کشورهای اروپایی را تعطیل کنند و دولت موقت برای انتقال حاکمیت به مردم ایران را به رسمیت بشناسند. هموطنان عزیز، آخوندها و جلادان حاکم امروز بیش از همیشه از شما میترسند. یک روز تهدید به تکرار الگوی قتل عام سال 67 میکنند. یک روز هشدار میدهند که کشتار 18 و 19 دی را از سر خواهند گرفت و یک روز میگویند که برای مقابله با معترضان دستور تیر دادند. همزمان حملات پرجنایت خودشون رو متوجه مقرهای گروه‌های کرد ایرانی در اقلیم کردستان عراق کرده و پیشمرگه‌ها و فرزندان کرزستان ایران رو به شهادت میرسوند. اونها مردم و مقاومتی رو نیروی سرنگون کننده خود میدونن که با قیام سازمان یافته و کانون شورشی و ارتش آزادی به میدان آمده است. مردم و مقاومتی که در پی انقلاب دموکراتیک و جمهوری دموکراتیک هستند و با دفاع از حقوق ملیت‌های کرد، بلوچ، ترکمن و عرب اسباب همبستگی ایرانیان در برابر ولایت در حال انقراض را فراهم کردند. سرنوشت را مردم ایران با خون فرزندان رشید خود می نویسند. آری، به قول مسعود، مواجهه و رویارویی با این رژیم کار مردم ایران، جوانان شورشگر، شهرهای شورشی و ارتش آزادی بخش ملی است. بهار آزادی مردم ایران در راه است. زنده باد صلح و آزادی، پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران.